سلام دوست عزیز. لحظاتی رو با من همراه باش تا برای این روز جدید سپاسگزاری کنیم. نه فقط برای اون چیزی که داریم، بلکه برای مسیری که در اون قدم میذاریم. برای قدم های کوچیک و بزرگ، برای تلاش هامون و برای همون لحظاتی که فکر میکنیم همه چیز خارج از کنترل ماست. گاهی زندگی مثل یک رودخونه خروشان میشه و ما میخوایم جریانش رو مهار کنیم. اما حقیقت اینه که آرامش وقتی به سراغمون میاد که یاد بگیریم جریان زندگی رو بپذیریم، به مسیر اعتماد کنیم و به جای لجبازی رها کنیم و بسپاریم. امروز با من همراه شو تا قلبمون رو برای روزی پر از آرامش، ایمان و امید باز کنیم. امروز میخوام با تو درباره اعتماد به مسیر زندگی صحبت کنم. اینکه هر قدمی که برمیداری، حتی اگه کوچیک یا اشتباه به نظر برسه، سهمی در مسیر تو داره و همه چیز طبق برنامه‌ای که نمیبینیم در حال شکل گرفتنه. وقتی تلاش میکنیم و با صداقت مسیرمون رو طی میکنیم، انرژی مثبت به سوی ما میاد و دنیا پاسخ تلاش ما رو میده. پس لازم نیست نگران نتیجه باشیم. کافیه به خودمون اعتماد داشته باشیم و بدونیم که سهممون در مسیر مشخصه. رها کردن و سپردن کارها به جریان زندگی نه نشونه ضعفه، بلکه نشونه هوشمندیه. وقتی همه چیز رو رها میکنیم و به روند طبیعی اعتماد میکنیم، ذهنمون آروم میشه. این اعتماد باعث میشه که کمتر نگران شکست ها و عقب موندگی ها بشیم. بیشتر روی رشد خودمون تمرکز میکنیم. هر لحظه‌ای که به مسیر خودمون اعتماد میکنیم، در واقع به خودت و قدرت درونت ایمان میاری. و این همون نقطه شروع واقعی سپاسگزاری و آرامشه. گاهی ما تو مسیر اهدافمون انقدر تلاش میکنیم که به جای حرکت درگیر لجبازی میشیم. میخوایم همه چیز طبق ذهنیت ما پیش بره. اما زندگی جریان خودش رو داره و بهترین درس وقتیه که یاد میگیریم به جای مقابله جریان رو بپذیریم. رها کردن یعنی اعتماد کردن به این که تو سهم تو از مسیرت میگیری و اون چیزی که به تعلق داره خودش راهش رو پیدا میکنه. وقتی دست از فشار آوردن و کنترل از همه چی برمیداری، ذهن و قلبت آروم میشه. انرژی بیشتری برای حرکت و خلاقیت پیدا میکنی. هر چقدر کمتر لجبازی کنی و بیشتر بسپاری، مسیر روشن‌تر میشه. باور کن فرصت‌های تازه‌ای برای رشد و تجربه پیش میاد. سپاسگزاری از خودت و مسیرت باعث میشه هر لحظه با آرامش بیشتری قدم برداری و متوجه میشی که تلاش تو هرگز هدر نمیره. حتی اگه نتیجه اون لحظه مطابق میلت نباشه، هر قدم تو تجربه و سهمی از مسیرته. تلاش کردن در مسیر زندگی نه برای گرفتن نتیجه فوریه، بلکه برای رشد و یادگیری مونه. وقتی به سهم خودت در مسیر ایمان داری، میدونی که هر قدم، هر تصمیم و هر اقدامی که برمیداری ارزشمنده و در نهایت مسیرت رو شکل میده. سهمت مشخصه، کارتو انجام دادی، پس بقیه‌شو بسپار.
وقتی تلاش میکنی، با صداقت پیش میری، بعدش رها میکنی و به خدا میسپاری، این یعنی ایمان داری. هم به خودت، هم به خدای خودت. پس یه آرامش عمیقی ایجاد میشه که هیچ عامل خارجی نمیتونه اونو از تو بگیره. همه اینها تو رو به آدمی با صبر، شکیبا و نگاه مثبت به آینده تبدیل میکنه. و هر لحظه‌ای که این مسیر رو با آگاهی طی میکنی، زندگیت روشن‌تر و پرمعناتر میشه. زندگی زمانی زیباتر میشه که بفهمیم نگرانی و کنترل بیش از حد فقط داره انرژیمونو میگیره و ما رو از لحظه حالمون دور میکنه. وقتی دست از نگرانی هامون بر میداریم و به خدا اعتماد میکنیم، جریان طبیعی اتفاقها شروع میکنن به هدایت کردنمون. پس ما سهم خودمون رو انجام دادیم. فقط کافیه با اعتماد به مسیر پیش بریم. رها کردن یعنی اجازه دادن به جریان زندگی برای ارائه بهترین فرصتها، بدون فشار، بدون اجبار. و این همون اعتماد واقعیه که مسیر رو برامون روشن میکنه و تجربه عمیق از آرامش و رضایت در دلت ایجاد میکنه. ایمان به مسیر یعنی باور داشتن به این که سهم ما در زندگی مشخصه و همه چیز با نظم و هماهنگی پیش میره. وقتی این ایمان رو تو دلت داری، دیگه نیاز نیست نگران مشکلات و چالش ها باشی. هر اتفاقی که میفته بخشی از مسیرته و تو در حال یادگیری و رشد هستی. ایمان به خودت یعنی اعتماد به قدرت درونت و به تصمیماتت. هر تجربه‌ای که در مسیر زندگیت پیش میاد، چه خوشایند باشه چه چالش برانگیز، سهمی از رشد توئه. وقتی تجربه ها رو با سپاسگزاری میپذیریم، انرژی منفی اونها رو به یادگیری تبدیل میکنیم. هر تلاش و هر اتفاقی که برامون رخ میده بخشی از داستانمونه. فقط کافیه به مسیر اعتماد کنیم تا برامون معنا پیدا کنه. ارزش هر تجربه زمانی مشخص میشه که صبور باشیم و بذاریم مسیر خودش رو به بهترین شکل طی کنه. زندگی همیشه مسیر خودش رو داره. ما هر چقدر تلاش کنیم تا کنترل کنیم، نتیجه واقعی همیشه مطابق خواسته ما نیست. هر روزی که با اعتماد به روند طبیعی زندگی سپری میشه، یاد میگیریم که هر اتفاقی در زمان خودش رخ میده و ما تنها باید سهم خودمون رو انجام بدیم. این اعتماد باعث میشه که نگرانی ها کاهش پیدا کنه و تمرکز بیشتری روی رشد شخصیمون، روابطمون و تحقق اهدافمون پیدا کنیم. مثلا یه مثال بزنم. چند وقت پیش من منتظر یه وامی بودم. یه تسهیلاتی که خیلی مناسب بود. خیلی سود کمی داشت و تصمیم گرفته بودم بیزینس جدیدی رو باش راه بندازم. خیلی تلاش کردم. نمیدونم چرا هر ضامنی میبردم اولش اوکی بود، ولی شرایطی پیش میومد که اون ضامن رو قبول نکنن یا توی این مسیر کارهای اداری و بانکی مشکلی پیش میومد. یه جایی خودم دیگه کار رو بیخیال شدم
متوقف کردم. تصمیم گرفته بودم که پول رو بیشتر بخوابونم تو حسابم تا بتونم وام و تسهیلات بیشتری بگیرم، نه اینکه بی خیال شده باشم. میزان عصبانیتم خیلی زیاد بود چون یه مکانی رو در نظر گرفته بودم برای اجاره. کلی رویاها و آرزوها داشتم برای اون بیزینس. اما دقیقاً 2 هفته بعدش خب اون جنگ پیش اومد و شرایط بیزینس ها کلا رفت رو هوا. داشتم به این فکر میکردم که اگه من قرارداد رو بسته بودم، اون وام رو گرفته بودم و الان توش مونده بودم، چی برام پیش میومد؟ همه انگیزه هام از بین میرفت. ناخودآگاه همونجا شکر کردم بابت چیزی که آرزو کردم و نشد، بابت رویاهایی که ساخته بودم و نشد. الان اعتماد دارم، ایمان دارم به خدا که هر چیزی سر جای خودش پیش میاد. هر نتیجه‌ای که به دست میاد بخشی از مسیر ماست. پس وقتی اونو میپذیریم و رها میکنیم، آرامش واقعی به سراغمون میاد. مقاومت در برابر نتیجه فقط انرژیمونو میگیره و مسیر رو تاریک میکنه. پذیرش یعنی باور داشتن به این که سهم من مشخص بوده، تلاشم رو کردم، پس هدر نمیره. هر لحظه‌ای که یاد میگیریم نتیجه‌ای رو بپذیریم، ذهن و قلبمون سبکتر میشه. نگاهمون به زندگی مثبت‌تر میشه. این پذیرش همراه شکرگزاری که باشه، بهمون قدرت میده تا بدون اضطراب و ترس قدم‌های بعدی رو برداریم. آرامش واقعی در همین پذیرش و اعتماد به مسیر نهفته است. هر روزی که با این دید سپری کنیم، زندگیمون روشن‌تر، پر انرژی‌تر و شیرین‌تر میشه. دوست عزیزم، حالا که این لحظات سپاسگزاری و ایمان و اعتماد به خدا رو با هم گذروندیم، میخوام یک لحظه در سکوت فکر کنی و سهم خودت رو در مسیر زندگیت باور کنی. به خودت یادآوری کن که تلاش‌هات هدر نمیره و هر قدمی که برمیداری ارزشمنده. اگه حس کردی امروز میتونی یکی از این نکات رو در عمل امتحان کنی، یه قدم کوچیک بردار و رها کن. به جریان زندگی و خواست خدا اعتماد کن و بعد در بخش کامنت‌ها یا تو دل خودت تجربت رو مرور کن یا برامون بنویس. این حرکت ساده باعث میشه مسیرت روشن‌تر و زندگیت پر از انرژی بشه. سپاسگزاری و اعتماد به خودت و مسیر زندگیت کلید زندگی پر از آرامش و رضایته. روزت زیبا و پر انرژی باشه و هر لحظت با شکرگزاری و ایمان و اعتماد به خدا پر نورتر بشه.